سلام سلام به شما عزیزان در ایران و دیگر نقاط جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. جمشید چالنگی هستم. در ساعت 1 بعد از ظهر آفتابی و شرجی واشنگتن پایتخت آمریکا با شما عزیزان خواهیم بود در این شماره از برنامه. در جریان انقلاب اسلامی یکی از شعارهایی که روحانیت شیعه رهبری انقلاب به فرمان رهبری انقلاب سرداده شد تا شاه کفن نشود این وطن وطن نشود. 36 سال پس از درگذشت محمد رضا شاه پهلوی پادشاه فقید ایران در سالگرد درگذشت او ایران به کجا رسیده است؟ انقلاب چه دستاوردهایی برای مردم ایران داشته است؟ آلودگی محیط زیست و مواد غذایی موضوعی که کارشناسان در داخل ایران تأیید کرده و نسبت به آن هشدار دادند. کم آبی و بی آبی در بسیاری از مناطق ایران و گزارش های تازه درباره فساد مالی جاری در پشت پرده حکومت دینی ایران، حکومت فقیه در ایران. با من و شما هستند و این بار در سفری به لندن آقای حسن اعتمادی عزیز، تفسیرگر سیاسی که از استکهلم به لندن رفتند و در کنار مهمان دیگر برنامه آقای علی اصغر رمضان‌پور روزنامه‌نگار هر دو مهمان ما در استودیوی مرکزی ایران فردا و من نیز همراه شما خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای اعتمادی عزیز خوش اومدید به لندن. امیدوارم در دفتر مرکزی ایران فردا پذیرایی لازم از شما به قول معروف به عمل اومده باشه. خواهش میکنم خدمت شما جناب چلنگی عزیز، همکارانتون، بینندگان برنامه شما، همچنین جناب رمضان پور گرامی سلام عرض میکنم و ممنونم. به هر حال در همین دقایق نخست به اندازه کافی پذیرایی شده و جای شما هم خالی است. آقای رمضان پور از اهالی جنوب ایران که در مهمان نوازی مطمئنم کم و کسی نخواهند بوده. سلام به شما. سلام به شما آقای چالنگی، سلام به بینندگان عزیز برنامه تفسیر خبر و خوشحالم که امروز همراه هستیم اینجا با آقای اعتمادی عزیز و البته این مهمان نوازی بیش از این که از جانب من باشه از جانب همکاران خوب شما در برنامه تفسیر خبر بوده که از همه اونها تشکر میکنم. به هر حال امیدوارم اگه مهمانان برنامه ما که دور هستیم در واشنگتن و دو مهمان عزیز ما اگر کار به مشاجره ای چیزی کشید در همون حوالی هم کلانتری هست. آقای اعتماد جانب. ببینید یکی از شعارهایی که داده میشد در انقلاب تا شاه کفن نشود این وطن وطن نشود. شاه پادشاه ایران از ایران رفت بعد از مدتی قربت و مشکلات بسیار زیاد. سرانجام در قاهره با میزانی تاریخی رئیس جمهور فقید مصر انور سادات درگذشت. 38 سال امروز سالگرد درگذشت پادشاه فقید ایرانی. ایران به کجا رسید؟ چه وطن؟ حالا ظاهرا وطن نبود، باید وطن میشد. آیا همین قرار بود همین بشه؟ کسی خبر نداشت. چه شد؟ ایران به کجا رسید؟ جناب چلنگی عزیز، برای بررسی این موضوع به نظر من به فرصت و زمان بسیار زیادی نیاز داره، چون یک مسئله تاریخی و مهمی است که علاوه بر اینکه سرنوشت کشور ما رو تغییر داد، به نوعی میشه گفت سرنوشت منطقه خاورمیانه رو هم
روش تأثیر گذاشت و امروز حتی این تأثیر رو ما در سطح تمام دنیا میتونیم ببینیم. منتها خب این پاسخ به اصطلاح مشخص شما در رابطه با اینکه چه شد در طی این 38 سال که از انقلاب گذشت، به هر حال در گذشت شاه فقید همونطور که شما اشاره کردید 36 سال پیش بوده. خب واقعیت اینه که یه بررسی به اصطلاح کلی هم بخوایم بکنیم، یعنی یک مقایسه کلی نسبت به اون شرایطی که در اون دوران یعنی ایران درش قرار داشت با دوره کنونی، یک مقایسه به اصطلاح به نظر من ساده‌ای نیست و این مقایسه کردن هم حتی به هر حال شاید به نوعی نتونه روشنگر این مسئله باشه که چه اتفاق شومی افتاد 38 سال پیش. اما اون شعاری که شما دادید من شاید بتونم از اونجا شروع بکنم که متاسفانه جامعه سیاسی ایران و روشنفکری ایران به خصوص که به نوعی میشه گفت خود اونها هم تنظیم کنندگان این شعارها بودن، شعار این که یک فردی اگر از یک ساختار حکومتی از یک نظامی حذف بشه دیگه اون وطن وطن میشه. خب این از پایه و اساس اشتباه بود. ما یه ساختار سیاسی معینی داشتیم در دوران رژیم گذشته و اون ساختار به نوعی عمل میکرد، پیش میرفت تو عرصه های گوناگون، تو عرصه مسائل اقتصادی، مسائل سیاسی، چه در سطح بین المللی چه در سطح داخلی، تو مسئله به اصطلاح تأمین و رفاه اجتماعی برای اکثریت مردم ایران، برای کارگران، کشاورزان، کارمندان، و تلاش میشد که بتونه کشور به سوی پیشرفت و ترقی گام برداره. مخالفین رژیم گذشته تصورشون این بود که این گام برداشتها صحیح و درست نیست و ما رو به اون نتیجه مطلوب نمیرسونه. بخش های مختلف روشنفکری ایران، چه گروه های چپ، چه گروه های به اصطلاح لیبرال، گروه های مذهبی یا ملی مذهبی، همه اونها به نوعی این ادعا رو داشتن که با رفتن شاه همه چیز خوب خواهد شد و ایران تبدیل به گلستانی خواهد شد که امروز ما درش قرار نداریم. به نظر می رسید یا اونها اینطوری القا می کردن به نسل های مانند من و شما هم همینطور که گویا ما در یک جهنمی زندگی می کنیم و قادر هستیم جهنم رو به یک بهشت به اصطلاح بی بدیل تبدیل کنیم و شرایط زیست و زندگی انسانها رو، یعنی انسان ایرانی رو، بهبود ببخشیم. خب واقعیت اینه که اینطور نیست و اون چی که ما داشتیم در طی 38 سال پیش از اون البته همه چیز به مرور از بین رفت. امنیت کشور ما به یک معنا به مخاطره افتاد. بلافاصله با رفتن شاه فقید ما 8 سال وارد یک جنگ خانمانسوز شدیم. اعتبار بین المللیمون از بین رفت، یعنی ایرانی ها همین امروز با پاسپورت ایرانی در مرزهای کشور مختلف دچار مشکلات به اصطلاح زیادی خواهند شد برای اینکه حتی وارد یک کشور بشن، حتی کشورهای نزدیک به خودشون. ما اون موقع با پاسپورت ایران میتونستیم به تمام کشورهای دنیا مسافرت کنیم و ویزامون رو توی مرزها بگیریم، یعنی وارد هر سالن ترانزیت و هر فرودگاهی که می شدیم. در عرصه پیشرفت اقتصاد، مسئله محیط زیست، مسئله رفاه اجتماعی، هیچ کسی در ایران جناب چالنگی در اون موقع مشکل درمان نداشت. یعنی حتی اگر شما بیمه هم نبودید، استخدام جایی نبودید، در بیمارستان دولتی میتونستید برید مسائل خودتون رو، مشکلات خودتون رو برطرف بکنید. بران از زوایای گوناگون، حالا چون فرصت کمه من سعی کردم چند نکته، چون بله همونطور که اشاره کردین بسیار برنامه طولانی تری میخواد یا چند برنامه رو میخواد که موضوع گسترده است، به طور فشرده نگاهی گذرا یا کارنامه رو اگه بخوایم ردیف بندی کنیم به طور کوتاه چه خواهیم گفت؟ تفسیر آقای رمضان پور رو میشنویم در همین زمین. من فکر میکنم اون چیزی که در واقع به عنوان شعارهایی که علیه شاه در زمان انقلاب ایران مطرح میشد، نه فقط اون شعارها یک اشتباه بزرگ تاریخی بود، بلکه نشان دهنده مجموعه از اشتباهات بزرگ تاریخی بود که مجموعه از نیروهای سیاسی ما در ایران در واقع مرتکب شده بودند. منظور من این نیست که
برگردیم و بگیم که الان بخوایم راجع به تک تک افراد قضاوت اخلاقی بکنیم، ولی وقتی که نگاه میکنیم به اطلاعات و تحلیل هایی که الان مطرح هست از تحولات مهم ایران، از دوره رضا شاه، از رفتن رضا شاه که همین روزا اتفاقا در سالگرد مرگ او هم هستیم، همینطور در ماجرای کودتای 28 مرداد و اصلا کل مراحلی که در نهضت ملی شده نفت در ایران اتفاق افتاد، همه اینا رو وقتی ما برمیگردیم مرور میکنیم میبینیم روشنفکران ما و نیروهای سیاسی ما مجموعه ای از اشتباهات و تحلیل‌های تاریخی نادرست رو در واقع در ایران دامن زدن که میراث اون به نسل ما رسید در زمان انقلاب و دست به دگرگونی زدیم که اگر الان بخوایم به اون نگاه بکنیم میبینیم که یک اشتباه بزرگ تاریخی بود و مسیری رو که در یک مسیر آرامتر میشد به سوی شرایط بهتر برای ایران هم در اقتصاد، هم در سیاست، هم در مسائل اجتماعی و فرهنگی پیشرفت تبدیل شد به یک مسیر پرآشوب که تا الان ما هنوز از پیامدهای اون نجات پیدا نکردیم. بنابراین همونطور که بحث شد شاید یک برنامه مستقل بخوایم راجع به لازم باشه که در جزئیات صحبت بکنیم، ولی فقط یک نکته به نظر من مهمه و اون اینه که تراژدی از دست دادن رضا شاه و محمد رضا شاه پهلوی در ایران یک تراژدی تاریخیه که در واقع من نمیخوام تعبیر قدرناشناسی رو به کار ببرم، ولی به هر حال معنی اون این هست که کشور ما در گرامی داشت ارزش‌های اجتماعی که داره متاسفانه کارنامه خوبی نداره و بسیاری از درس‌ها رو ما خیلی دیر گرفتیم از تاریخ. آقای اعتمادی یک به طور کوتاه بفرمایید، یک پرسش هست در این زمینه. محمد رضا شاه پهلوی در جریان انقلاب و کمی پیشتر از انقلاب اشاره کرده بود، متاسفانه دسترسی به ویدیو امکان پذیر نیست، نشد هرچه تلاش کردیم پیدا کنیم، بسیاری از ویدیوها متاسفانه دسترسی بهشون نیست، به چه دلیلی باید کارشناسان فنی بگن از بین رفتن یا هرچه که هست. اشاره ای که میکردن این بود که اگر ما برویم منطقه روی آرامش نخواهد. این سخن در زمان خودش به سخنی خودخواهانه تعبیر شد، اما اونچه که واقعیت نشون داد پس از سقوط نظام ایران و روند اوضاع نشون داد، این سخن رو تایید کرد. یعنی بعد از سقوط حکومت پیشین ایران و رفتن محمد رضا شاه پهلوی، نارامی در منطقه آغاز شد، گسترش پیدا کرد تا به امروز رسید. ایران چه نقشی داشت در ثبات منطقه و ثبات بین الملل؟ جناب چالنگی، رژیم گذشته به معنای واقعی یک رژیم کلاسیک بود در دوران خودش و اگر باقی میموند به همین صورت عمل میکرد. کلاسیک بدین معنا که اون رژیم قصد داشت که یک تعادل به اصطلاح قابل توجهی رو بین روابط سیاسی خودش با قدرت‌های بین‌المللی حفظ بکنه، که کمتر سیاستمداری در اون دوران از کشورهای خاورمیانه‌ای یا کشورهای پیرامونی قادر به انجام چنین کاری بود و ما می‌دیدیم که اون رژیم ضمن داشتن روابط بسیار دوستانه و صمیمی با کشورهای منطقه، علاوه بر اون با قدرت‌های بزرگ جهانی، با کشورهای غربی و همچنین کشورهای بلوک شرق، یک روابط بسیار دوستانه داشت از جمله با چین و سایر کشورهای اقمار صاحب قدرت در اون دوران. شاه این رو میدونست برای پیشرفت کشور احتیاج به امنیت داخلی لازمه، برای پیشرفت کشور داشتن روابط دوستانه با قدرت‌های در منطقه، کشورهای عربی، کشور حتی کشور اسرائیل و سایر کشورهای دیگه مانند مصر و در سطح بین المللی هم همین رابطه رو با سایر کشورهای بزرگ جهان. بنابراین شاه این پیشبینی رو میتونست بکنه. اگر روشن فکرهای ما نکردن، به نظر من توجه اونها به این مسئله نبود. یعنی قضیه اداره کشور رو بعد از رفتن رژیم شاه ساده میدیدن.
چپ ها فکر میکردن که به هر حال هر حکومتی که بر سر کار بیاد بعد از رفتن شاه موقت خواهد بود، چون در همون ماهای اول تقریبا میشد دید که جریانات مذهبی بیشترین قدرت رو برای بسیج مردم دارن و طبیعتا اونها هستن که شانس بیشتری رو دارن برای کسب قدرت. ولی سایر جریانات، حتی جریانات ملی مذهبی، فکر نمی‌کردن که روحانیت بتونه بر سر کار بمونه. در نتیجه اونا ترجیح دادن بدون هیچگونه برنامه روشنی و بدون هیچگونه چشم‌اندازی با روحانیت اون زمان متحد بشن، حتی رهبری رو به دست اونا بسپرن و خود این منجر به اون اشتباه تاریخی شد که شاه پیش‌بینی می‌کرد. یعنی هیچ چیز، هیچ برنامه‌ای و هیچ به اصطلاح سیاست درستی برای اینکه این امنیت رو بتونه حفظ بکنه و این تعادل بین الملل رو بتونه حفظ بکنه در بین سایر جریانات سیاسی نمیدید. به خصوص شاه این تشخیص رو داده بود که جریانات مذهبی و چپ‌ها شاید بیشترین شانس رو برای کسب قدرت دارن و به همین خاطر او پیش‌بینیش این بود که به خاطر سیاست‌های ناروشنی که از سوی این دو جریان حداقل در اون دوران میتونست اتفاق بیفته، باعث به هم ریختن این امنیت و این تعادل میشه. آقای رمضان‌پور، برخلاف پیش از انقلاب که ایران بخش عظیمی از راه حل برای مسائل منطقه بود، الان به نظر میرسه ایران یکی از راه به اصطلاح بخش بزرگی از مسائل هست. یعنی دقیقاً 180 درجه تغییر در سیاست منطقی. ببینید، واضح بود که سیاست حکومت ایران در دوره محمد رضا شاه پهلوی سیاست ایجاد ثبات در منطقه خاورمیانه بود. به دلایل اون الان نمیخوایم وارد بشیم، ولی به هر حال سیاست دولت ایران در اون زمان سیاست ایجاد ثبات بود. حتی تنش‌هایی که با دولت عراق وجود داشت سعی میشد از طریق مذاکره حل بشه به جای اینکه دامنه تنش گسترش پیدا بکنه. حتی اختلافاتی که با کشورهای عربی بر سر مسائل مهمی مثل مسئله بحرین و مسئله تنب بزرگ و کوچک و جزیره ابو موسا وجود داشت، سعی شد با وجود به هر حال تنش سیاسی که اجتناب ناپذیر بود به شکل مسالمت آمیز و گفتگو حل بشه. علاوه بر این، شاه براش رابطه اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی با کشورهای منطقه بسیار مهم بود، یک رابطه‌ای که باید در حد و اندازه استانداردهای بین‌المللی باشه. ولی سیاستی که ایران در واقع بعد از انقلاب توسط دولت جمهوری اسلامی دنبال کرد، عملاً یک پایه اصلیش ایجاد تنش بود به بهانه‌های مختلف. اول مسئله سرنگون کردن بعضی از حکومت‌ها در منطقه مطرح شد، بعد مسئله صدور انقلاب مطرح شد، بعد مسئله پیدا کردن به اصطلاح سرپل‌هایی در محل‌هایی که تنش وجود داشت مثل لبنان و عراق و در حال حاضر یمن و سوریه پیدا شد. به هر حال همه اینها نشان دهنده یک سیاستیه که تکیه اصلی اون بر ثبات در منطقه نیست، حداقل سیاست غالب در جمهوری اسلامی. و البته خب فراموش نکنیم که مسئله سقوط شوروی و تغییر مناسبات بین المللی هم خودش به این شرایط دامن زد. یعنی نباید نقش عوامل دیگر رو نادیده بگیریم، ولی به هر حال از زاویه دید ایران که نگاه میکنیم، برخلاف دوره در واقع محمد رضا شاه که سیاست اصلی ایران ایجاد ثبات منطقه‌ای و پیوند و تشدید پیوندهای فرهنگی و اجتماعی و اقتصادی بود، سیاست غالب در جمهوری اسلامی بعد از انقلاب عملا یک سیاست ایجاد تنش بوده و به جای تکیه بر همکاری اقتصادی بیشتر رقابت نظامی حاکم شده بر مناسبات. خب آقای اعتمادی، ببینید نکته رو که آقای رمضان‌پور اشاره میکنه، در داخل هم باز برگردیم به حرفهای محمد رضا شاه پهلوی، در یکی در واقع در آخرین مصاحبه‌ای که در رامسر هم بود یا نشستی که با خبرنگاران داشت ایشون، صحبتی که کردن که ما وعده تمدن بزرگ میدیم، صحبت هایی که قبلا کرده بودن که ما میخوایم ژاپن دوم بشیم در منطقه، اما اونها وعده وحشت بزرگ میدن، مخالفان آیت الله خمینی به شکلی و بقیه. و بعدا این گام های نخست آنچه که تعبیر شد بعدها از طرفداران به اصطلاح نظام پیشین که
اقداماتی که تعبیر شد به همون وحشت بزرگ، همون گامای نخستش از روزهای اول اعدامای بر پشتبان مدرسه علوی، نشستن کسانی مثل آقای ابراهیم یزدی که هیچ چهره آشنایی در عرصه سیاسی ایران نبود، آمدن بازجویی کردن از افسران ارتش ایران و بعد به جوخه اعدام سپرده شدن همین افسران، یعنی ایجاد یک الگو برای مردم، برای انقلابیون که شما هر کسی هستید میتونید به اعتبار انقلابی بودن بگیرید، ببندید، بازجویی کنید و بعدم هر جور خواستید اعدام کنید. این سخن تا چه اندازه با واقعیت منطبق بود پس از انقلاب؟ وحشت بزرگ یا اغراق‌آمیز هست آنچه که در ایران هست؟ نه، وحشت چندانی نداره. و بله، از شما میشنویم. به نظر من یه پیشبینی منطقی میتونست باشه، چون که از قبل مخالفین رژیم شاه خب معتقد بودن تمام نهادهای وابسته به رژیم قبلی باید بلافاصله از بین بره، ارتش رو به عنوان یک ارگان وفادار به شاه میدونستن مخالفین و یکی از هدفهای اصلی از بین بردن ارتش بود. و به همین خاطر هم وقتی شما فرماندهان ارتش رو تصفیه میکنید، اعدام میکنید و از بین میبرید و تمام مقاماتی که به عنوان کارگزاران رژیم گذشته بودن، از برحال زندیات هویدا گرفته تا خانم فرخرو پارسا به عنوان وزیر آموزش پرورش، حتی بهش اعتنایی نمیشه و مورد غضب قرار میگیره از طرف قدرتی که بر سر کار اومده. اینها نشانه اون پیشبینی درست بود، یعنی از بین بردن تمام فرماندهان ارتش و کارگزاران اصلی، حتی یه وزیر فرهنگ آموزش، تا اینکه بتونن یک ساختار جدید و نوینی که وابسته به خودشون و سیاست خودشون هست رو به وجود بیارن. در نتیجه اون وحشت بزرگ رو میشد پیش بینی کرد، حداقل کسانی که اهل سیاست بودن به معنای واقعی، مملکت داری بلد بودن. خب واقعیت اینه که همونطور که شما خودتون اشاره کردید، چهره شاخصی مثل آقای یزدی که به عنوان برای سه شخصیت تاثیرگذار برای پیروزی انقلاب اسلامی، آقای یزدی، آقای قدس‌زاده و آقای بنی صدر بودن که به عنوان دستیاران نزدیک و درجه یک آیت الله خمینی بودن، اما اونها... در عرصه سیاست داخلی ایران ابدا چهره آشنایی نبود. نه خیر، من همینو میخواستم عرض کنم، هیچ کدوم این سه نفر در امر مملکت داری تجربه نداشتن، دخالت نکرده بودن و اصولا ایدئولوژی و اهدافی هم که دنبال میکردن، ایدئولوژی و اهدافی که به اصطلاح به نوعی نزدیک با یه نوع اومانیزم و انسانگرایی باشه، خب متاسفانه نبود. مخالفین باید از بین میرفتن و طبیعی بود یک کشوری بود که به هر حال در یک دوره تاریخی معین سازماندهی شده بود، طرفداران خودش رو داشت، کارگزاران خودش رو داشت و تئوریسین ها و به اصطلاح عواملی که به هر حال میگردوندن اون نظام رو داشت و شاه پیش بینی میکرد همه اینا با از بین خواهند رفت و همین اتفاق هم افتاد و اون به اصطلاح وحشت بزرگ رو ما شاهد هستیم، شاهد شدیم. یعنی انقلاب در ادامه راه خودش به دوراهی آیت الله خمینی و پادشاهی مشروطه رسید، سنگری که بختیار در آخرین روزها حفظ کرده بود برای جلوگیری از ادامه انقلاب. اما چرا انقلابیون، حتی بخش عظیمی از جبهه ملی، به دنبال آیت الله خمینی رفت؟ پرسشی است و پرسش‌های دیگری که در برنامه‌های آینده حتما مطرح خواهیم کرد در این زمین و زمین‌های دیگر مربوط به پیامدهای انقلاب. امروز همونطور که اشاره کردم، سالگرد درگذشت محمد رضا شاه پهلوی، پادشاه فقید ایران هست که علارغم مشکلاتی که در دوران جیمی کارتر رئیس جمهوری آمریکا، که وقتی آدم جزئیات رو میخونه واقعا بی اخلاقی دولت کارتر رو در رفتاری که با یک متحد خودشون کرد واقعا به وضوح میبینه، جزئیات منتشر شده و میبینه و درک میکنه که چرا متحدین آمریکا
به مرور پس از انقلاب ایران بی اعتماد شدن نسبت به واشنگتن. به هر حال پس از سرگردانی های بسیار به قاهره رفتند خانواده آخرین پادشاه ایران، از میهمان نوازی انور سادات که پیشتر پس از ترک ایران برخوردار شده بودند برخوردار شدند و در بیمارستان المعادی قاهره درگذشت در چنین روزی 36 سال پیش در کنار نیل. روان او و روان تمام کسانی که زنان و مردانی که در راه ایران کوشیدند شاد باد. مخالفان نیز تردید ندارند با هر انتقادی که به نظام پیشین دارند در این تردیدی ندارند که ابراز شده که محمد رضا شاه پهلوی در خواستار آبادی ایران و رفاه مردمان بود. رفتن به سوی مشروطه پادشاهی شاید کمی زودتر از این میباید انجام میشد. روان او زنان مردانی که در راه سربلندی ایران کوشیدند همواره شاد بود. با شما عزیزان خواهیم بود و همراه با میهمانان برنامه نگاهی خواهیم داشت به وضعیت امروز ایران تا لحظات آقای رمضان‌پوری که از مشکلات اساسی که ایرانی‌ها این روزها این ماه‌ها و این چند سال اخیر درگیرش هستن مسئله آلودگی محیط زیست است. آقای علی گرامی از کارشناسان محیط زیست من دیدم که عنوانشون هم هست پی اچ دی دارن پروفسور عنوان می‌کنن راجع به آلودگی برنج‌ها گفتن. سرطان زایی برنج‌ها و مواد غذایی دیگه، آلودگی آب کشاورزی ورامین باز آمده که 60% فاضلاب تصفیه نشده میره برای زمینای کشاورزی در خلیج فارس در دریای خزر هم همینطور. سوال دوباره است، در برنامه دیگه من از شما پرسیدم در روزهای اخیر شما خبر مثبتی در این زمینه ندارید به ما و بینندگان بدید؟ اقدامی در پیشانی دولت حکومت؟ خبر مثبت اینه که هنوز به هر حال در ایران کسانی هستند که سعی میکنن یک توجه عمومی نسبت به این مسئله ایجاد بکنن. همین روزهای گذشته در ایران کنفرانس در واقع اقتصاد آب بود، اکثر کارشناسانی که صحبت کردن که از مقامات بالای دولتی هم نبودن اطلاعات خیلی مهمی مطرح کردن در مورد دورنمای نگران کننده که وجود داره، ولی این نگاه ها کافی نیست. الان در بحث قبلی اشاره شد به مسئله اشتباهاتی که بسیاری از نیروهای سیاسی و روشنفکران در ایران کردن در ارزیابی اوضاع ایران. من فکر میکنم ما دقیقاً با چنین مشکلی در حال حاضر روبرو هستیم، یعنی نه فقط حکومت ایران و بالاترین رده های قدرت سیاسی در ایران هنوز درک درستی از ابعاد نگران کننده مسئله بحران محیط زیست در ایران و مسائلی مثل مسئله آب و خاک ندارن. حتی میتونم بگم روشنفکران ایران و نیروهای مدنی و سیاسی ایران که نسبتاً مستقل از حکومت هم هستند متاسفانه درک درستی از این ندارن. نمونه بارز اون این هست که تقریبا همه رسانه‌های داخل ایران فقط به هنگامی که یکی از مقامات دولتی نکته‌ای بگه مثل یک تریبون اون رو بازگو میکنن، ولی خودشون کار مستقل و تحقیقی در مورد مسئله انجام نمیدن. همین هفته گذشته ما شاهد درگیری مردم در بلداجی و در بلداجی بودیم، نه فقط به کشته و زخمی شدن منجر شد، بلکه شورای شهر یک شهر در واقع در اعتراض استعفا داد. ولی شما در رسانه‌های ایران
نمیبینید که ارزیابی شده باشه که این مسئله چی بود؟ ما قبل از این همه این مسئله رو در خوزستان داشتیم و باز هم به این مسئله اعتنایی نشد. بنابراین من فکر میکنم که نه فقط رسانه های ما در این زمینه مسئول هستند، روشنفکران و نیروهای مدنی و اجتماعی و سیاسی باید سمت این برن که این مسئله رو حل کنن. شما ببینید در امریکا و در اروپا و تا حدی در ژاپن به این مسئله در واقع محیط زیست اونقدر توجه جدی مبذول نشد تا اینکه از اواخر دهه 60 و در طول دهه 70 سبزها یا گروه‌هایی که در واقع معتقد بودند که مسئله حفظ محیط زیست باید در رأس دستور کار قدرت سیاسی قرار بگیره نفوذ بیشتری پیدا کردن، از نظر سیاسی فشار آوردن به پارلمان‌ها و رهبران. بنابراین من فکر می‌کنم که تا این فشار از جانب مردم ایران و گروه‌های سیاسی و مدنی به رهبران بالا در ایران منتقل نشه، برنامه‌ریزی جدی در مورد حل این مسائل در ایران صورت نخواهد گرفت. خیلی کوتاه بفهمید، یعنی 36-37 سال هست در سمت مسئولین عمل کردن. خانم مثلا ابتکار، خب ایشون حالا علی رغم اقدامات گذشته تروریستی، گروگانگیری است به هر حال به هر شکلی شکل اقدام تروریستی است، ولی چندین سال هست ایشون معاون ریاست جمهوری محیط زیست و سمت‌های مربوط به همین رو داشتن در دولت آقای خاتمی هم یا بقیه مسئولان. آیا همین مدت هم چیزی یاد نگرفتن به نظر شما؟ به نظر من مسئله یاد گرفتن نیست، مسئله اینه که درگیری اونها در موقعیت‌های خاص سیاسی در اون به اصطلاح هزار توی قدرت و بخشی دیدن مسئله اجازه نمیده که ابعاد مسئله رو درک بکنن. این مسئله بخشی نیست که مسئله خانم ابتکار یا سازمان محیط زیست باشه. همونطور که مثلا رهبری و رئیس جمهور ایران برای حل مسئله تحریم ها تقریبا 2 سال تمام، شما دیدید تمام رهبری ایران، تمام سازمان ها و دستگاه ایران بسیج بود که بره اون مسئله رو حل بکنه. همینطور که قبلش هم که دنبال برنامه اتمی بودن تمام مملکت بسیج شده بود برای اینکه اون برنامه اتمی رو پیش ببره. اگر بخوایم فقط یک مقایسه کوتاه بکنیم، از نظر ابعاد ضرر اقتصادی و اجتماعی و حتی سیاسی این لطماتی که بحران در واقع محیط زیست در ایران داره میزنه بسیار بیشتر هست و نیاز یک اراده فراتر از اداره یک بخشی هست یا یک کسی مثل خانم ابتکار. این مسئله هست که باید درک بشه و این انتظار رو نباید از یک مثلا معاون وزیر یا وزیر داشت که چنین موقعیتی رو ایجاد بکنه. بله قطعا انتظار از یک نفر نیست، از مجموعه این نظام است، یعنی از خانم ابتکار تا آیت الله خامنه ای. ببینید آقای اعتمادی، در تهران بالاخره همه این حضرات زندگی میکنن، صبح که از خونه بیرون میان هوای آلوده برای همه هست. درست حالا در روحانیت به اصطلاح قانع ما، حکومتیان بسیار بسیار قانع ما همه در ماشین هایی هستن که هوا را هم شاید چندان حس نکنن، اینا هم از قدرت الهی شاید، ولی خب آیا این زمینه نمیتونه باشه برای چاره سازی برای این هوای آلوده ای که باعث زایمان های زودرس میشه، فوت نوزادان میشه، آلودگی آب، مواد غذایی که باعث به اصطلاح نازایی های بسیار زیاد شده در ایران، از این مسئله بگذاریم سرطانزا شده مواد غذایی در ایران، یعنی یک ایرانی جدا از مسائل سیاسی به کنار صبح که بلند میشه در تهران شما بشمرید آلودگی هوا داره، آلودگی مواد غذایی داره، آلودگی شنوایی داره، یعنی ترافیک تهران داره، مسئله کمبود آب آشامیدنی سالم داره، کمبود برق رو در بسیاری از مناطق تهران داره و اینها همه جدا از مسائل حالا دیگه چندین مسئله عمده است که ابتدایی ترین مسائل مربوط به زندگی هست. هر جای جهان این اولین مسئله هر انسان نیست، حالا آزادی رأی بیان اینها بماند، ولی فقیه داریم جای همه اینا رو میگیریم. شما بفرمایید آقای اعتمادی.
ببینید جناب چلنگی، مسئله آب یکی از اصلی ترین مسائل مربوط به حفظ تمدن و پیشرفت هر ملتی و هر کشوری است. ما مشکل جدی آب داریم و حکومت اسلامی ایران برایش هیچ برنامه‌ای هم نداره. ما میتونیم ما یه کنفرانس بگذاریم، بهترین کارشناسان دنیا در امور مسئله محیط زیست، مسئله آب و غیر و ذالک رو دعوت بکنیم. آخرین اطلاعات، پژوهش‌ها و کشفیاتی که از لحاظ علمی میتونه کمک بکنه به مسئله رفع این مشکلات محیط زیستی رو در این کنفرانس ها بیان بکنیم، اما هیچ کاری هم نکنیم. و دقیقا در ایران این اتفاق افتاده. ما در ایران در طی همین 15-20 سال اخیر سه مسیر رودخانه های بزرگی که به نوعی به نقش حیاتی داشت برای مردمان منطقه، مثل دریاچه رضاییه، مثل رودخانه که در اصفهان هست، مثل عرض کنم که رود کارون، زاینده رود، مرسی. خب همه اینها به نوعی از خشک شده، یعنی بخشی از رود کارون تبدیل شده به یک مجرای فاضلاب. یعنی اون آبی که در اونجا میتونست کشاورزی منطقه خوزستان رو به اصطلاح احیا بکنه، میتونست احتیاجات آبی منطقه رو به نوعی تامین بکنه، تبدیل شده به یک کانال فاضلاب. بنابراین هیچ مسئول دولتی تا زمانی که بودجه کافی برای انجام پیشرفت این پروژه‌هایی که نتیجه تحقیقات و پژوهش‌های علمی متخصصین و کارشناسا هست رو نتونه به اجرا در بیاره، نتیجه‌ای نداره این وعده‌ها. ما وزارتخونه محیط زیست داریم، وزیرش هم داریم، ولی وزیر کاری نیست. حتی اگر ایشون شخصیت خوبی هم باشه، حتی اگر ما در ایران کارشناسان زبده و دلسوزی داشته باشیم، وقتی بودجه محیط زیست ایران کمتر از بودجه است که در اختیار فعالیت های فرهنگی گروه های اسلامی میذاره، در نظر گرفته میشه از طریق مجلس این حکومت، شما انتظار دارید خانم ابتکار چه بکنه یا اون متخصصین امور مسائل محیط زیست چه کار باید بکنن؟ امروز برای رفع هر کدوم از این مشکلات و کمبودها، محیط زیست و آب و هوا و غیر و ذالک، شما احتیاج به کمک گرفتن از صنایع مدرن امروز دارید. کارشناسا باید باشن، مهندسین باید باشن، نیروی کار زبده در این رابطه باید باشه، ولی تکنولوژی و صنعت پیشرفته احتیاج به بودجه داره، احتیاج به پول داره. ما موشک 2000 کیلومتر رو میتونیم براش بودجه تعیین بکنیم. حزب الله لبنان رو میتونیم نیازهای مالی و تسلیحاتیش رو تامین بکنیم. برای اونها یه ارتش درست بکنیم، حتی منطقه رو به جنگ بکشیم و دامن بزنیم به این گرفتاری‌ها که الان هستیم. اما در رابطه با محیط زیست، آقای چلنگی عزیز، هیچ برنامه این حکومت اسلامی ایران نه در گذشته داشته، نه زمینای کشاورزی در حال از بین رفتنن، در رفتن هستن. بسیاری از مخازن آبهای زیرزمینی از بین رفته، زمینهای کشاورزی داره افت میکنه، داره کیفیت، حتی اون کیفیت لازم رو برای امر کشاورزی هم از دست میده. وقتی که آب نیست و وقتی دوچار خشکسالی میشه یک منطقه وسیع از ایران و بیابانی میشه، شما چگون معجزه که نمیشه کرد. درسته که بعضی از این آقایون روحانی میگن که آقا برید نماز باران بخونید، نماز ترس بخونید، وحشت بخونید، یا باران بیاید، یا توبه کنن، خانوما حجابشون رو رعایت بکنن تا باران ببارد. خب این من شما که میدونیم اینها فریبکاریه، اینا دروغه. واقعیت اینه که سوال کردید که بعضی از اینها اونجا دارن زندگی میکنن. خب امروز اتفاقا قالیباف میگه که آقا 800 هزار خانواده در ایران هست که اینا به هیچ عنوان احتیاج به کمک یارانه ندارن. شما از این 800 هزار خانواده احتمالا میتونید یه رقم 2-3 میلیونی رو در نظر بگیرید که جزو اقشار به اصطلاح مرفه، بسیار مرفه ایران هستن، که در دامنه کوههای تهران زندگی میکنند، قصرها و کاخهایی رو دارن که از طریق دستگاه های مدرن مرتب هواش به اصلاح میشه، تصفیه میشه. و بعدم الان که باز ما میبینیم بسیار از خانواده های اینها در کشورهای پیشرفته غربی، در امریکا، در کالیفرنیا، در همین لندنی که من و شما الان داریم صحبت میکنیم با هم، اینجا زندگی میکنن. اینا احتیاج به مشکل آنچنانی از لحاظ مسئله
کمبود آب، آلودگی آب و غیر و زاری خودشون ندارن. بسیاری از سران این حکومت نمایندگی مجلس دو تا پاسپورت داره، پاسپورت امریکایی داره، پاسپورت انگلیسی داره، اقامت این کشور را داره. هر وقت اونجا وضعیت آب و هوا بد بشه میتونه خانوادهش رو بفرسته اینجا و از آب و هوای خوب اینجا استفاده بکنن. بقیه مردم هم به هر حال جزو کسایی نیستن که احیانا اینا قرار بوده که به عنوان مسئولین حکومتی برای اینا خدماتی رو ایجاد بکنن و اون مملکت رو نجات بدن. در یک کلام جناب چالنگی عزیز، به نظر من مسئله آب در ایران یک مسئله جدیه، یعنی حتی میتونه تمدن این مملکت رو به خطر جدی بیاندازه. بدون آب هیچ کشوری همطور که عرض کردم خدمتتون نمیتونه زنده بمونه، نمیتونه. به هر حال طبق این ارزیابی که شده ما در شورای گذشته اینو اشاره کردم. بفرمایید. منظورم اینه که ببینید ما الان 17 میلیون نفر حاشیه نشین داریم در شهرهای بزرگی مانند تهران و تبریز و شیراز و اصفهان و غیره و ذلک، یعنی یک چهارم جمعیت ایران هزاران روستا را به خاطر نداشتن آب ترک کردن، اومدن در حاشیه شهرها به خاطر اینکه اونجا به تصورش اینه که برای آبی گیر میاد برای اینکه بتونن زنده بمونن. خب چگونه میشه برای یک چنین فاجعه ای که الان امروز پیش آمده شما راه حل پیدا بکنید، اونم با این وضعیتی که این حکومت و این سیاستی که این حکومت داره؟ و عرض کردم خدمت ایران به هر حال کشوری کم آبی هست، اما نه به این شکل که به چنین روزی بیفته و در کشوری که با کم آبی مواجه هست تولید به اصطلاح تولید کشاورزی خب طبعا با مشکلات مدیریتی برای اون اندیشیده شده بود پیش از انقلاب که به چنین روزی افتاد. فعلا پایتخت ایران تهران یکی از پایتخت‌های بزرگ جهان هست که در کنار رودخونه یا از رودخونه از اون نمیگذره، اما این سبب اصلی مشکلات نیست، چرا که در اهوازی که کارون میگذره، کارون ارجمند و به قول عظیم خلیلی شاعر جنوب ایران، شط جلیل کارون، اونم میبینیم که وضعیت چی هست. اما از ادهی نام بردن آقای رمضانپور، از گروهی که پاسپورت های گوناگون دارن در کانادا، به خصوص در اون تپه معروف دزدان که بسیار معروف هست، با پول های اکثر جمعیتی که اونجا هستن به حساب چیز هست، بریتیش پراپرتی هست اسمش، یا چینی هستن یا ایرانی، اونجا رو خریدن، اصلا اون منطقه دست این دو تایف هست. به هر حال این درصد ظاهرا همچنان چنگ ها و چنگال های این سو اون سو دارن و هیچ اتفاق عمده ای هم نیفتاده راجع به این فیش های حقوقی گرفته تا پرونده های وام های بی پشتوانه و ملاخوری که شده. باز آخرین خبر رو از شما میشنویم، آیا اقدامی جدی برای پس گرفتن این پول ها انجام شده به طور کلی؟ بله، جدیترین اقدامی که صورت گرفت اینه که در واقع پرونده بحث و گفتگو درباره مسئله فیش ها بسته شد و پرونده تازه ای از طرف سپاه پاسداران و مخالفان در واقع دولت آقای روحانی که البته نزدیک به تندروهای حکومت هستند باز شد برای آقای فریدون و احیانا یکی، یعنی در واقع دوباره صورت مسئله تغییر کرد به این که تبدیل بشه به یک دعوای سیاسی برای کله پا کردن یک کسی و تبدیل کردن به یک جنگ زرگری سیاسی علیه یک کسی دیگه و باز دوباره این مسئله در واقع حقوقهای کلان به فراموشی سپرده شد، نه فقط در واقع از طرف تندروها و نیروهای امنیتی و سپاه و جناحهای نزدیک به آقای خامنه ای، بلکه در خود دولت آقای روحانی هم جالب هست که اخیراً الان برمیگردن میگن که خب نه تعدادی که این حقوقا رو میگرفتن مثلا 100 نفر بیشتر نبودن، 120 نفر بیشتر نبودن، انگار لازم مسئله این بود که مثلا 10,000 نفر در ایران از این حقوقا میگرفتن که اصلا مشکلی وجود نداشت. مسئله اینه که همون 100 نفر 300 نفر 1,000 نفر هستن که اینا رو میگیرن. در واقع من فکر میکنم که مسئله بار دیگه از طرف هر دو جناح در واقع لوس شد، یک جناح یعنی تندروها اونو تبدیل کردن به ابزاری برای حمله به آقای روحانی و یک جناح سعی کردن که مسئله رو در حد یک مشکل اداری تقلیل بدن و مسئله رو فراموش بکنن. بنابراین
متاسفانه یک فرصت دیگه‌ای که در این کشور وجود داشت که به هر حال یکی از مشکلات ساختاری که در ایران وجود داره بازنگری بشه، به دلیل بنبست‌های سیاسی که در ایران هست بر اثر سرکوب، بر اساس سانسور، نبودن رسانه‌های مستقل، یک بار دیگه تبدیل شد فقط به یک ابزار سیاسی برای دعواهای جناحی. خب ولی خیلی از این فیشای حقوقی که به اصطلاح مورد اشاره بود، وزرا یا افراد یا مدیران دولت خود آقای روحانی هستن نیستن؟ بله، به همون اشاره کردم دیگه. متاسفانه دولت آقای روحانی هم که در واقع انتظار میرفت که توجه بیشتری به افکار عمومی با داشته باشه، به این دلیل که در واقع به هر حال با رأی بیشتری اومده بود بر سر کار و ابراز میکرد که توجه داره به رأی مردم، اون هم مسئله رو در حد اینکه 13 نفر برکنار بشن برطرف کرد. اشاره کردم آقای زنگنه میگه که نه، تعداد کسانی که فقط در اینجا مشمول این قضیه میشدن فقط 120 نفر بوده. بنابراین من فکر میکنم که تا وقتی که نیروهای سیاسی مستقل و رسانه‌های مستقل نیستند برای اینکه فشار لازم رو بر صاحبان قدرت بیارن، به هر حال هیچ کس حاضر نیست منافعی رو که میبره از دست بده. من چون صحبت نخست شما، من میخواستم جلو این سوء تفاهم پیش نیاد، یعنی گرفته بشه که پرونده بسته شد و فقط علی برادر آقای روحانی از فریدون که صحبت میشه، در واقع به شکلی پرونده هنوز شاید در جریان هست که آقای عبدی، آقای عباس عبدی، آقای اعتمادی که باز یکی از تروریست ها هست. جالبه در ایران تمام بعد از انقلاب هستن، حالا این سمت رو داره، فردا اون سمت رو داره، پس فردا اون سمت دیگه، به جز تعداد معدودی که به هر حال به دلایلی جدا شدن از اون. آقای عبدی از گروگانگیرهای سفارت آمریکا، لطمات میلیاردی به ایران، سفره مردم ایران، لطمات جبران ناپذیر به حیثیت و اعتبار ایران، زمینه سازی و اعتماد بخشی به گروه هایی که امروز شاهد عمل کردشون از این تروریسم با عنوان اسلامی در کشورهای اون مختلف، و آخرین پدیدش بریدن سر یک کشیش در شمال فرانسه، کشیش 80 و چند ساله. اقداماتی مثل اقدام آقای عبدی، پیامدهای اون، اعتماد بخشی در مبارزه با استکبار جهانی، امپریالیسم و هم عناوین دیگه. البته حالا بعدها ممکنه پشیمون شده باشه، ولی اون اقدام اثر خود چی کرده که میشه گروگان ها هم رفت به اصطلاح گرفت و اندر لزوم حتی سر برید اگر لازم باشه، کاری که آقای عماد مقنیه بعدها کرد. حالا بماند. آقای عبدی خطاب به یکی دیگه از کارگزاران ولایت حکومت فقیه گفته که آقای نعمت‌زاده دائم الوزیر در دولت‌های مختلف و از میلیاردهای سرشناس در منطقه، میلیاردها به دلار و پوند و ارزهای معتبر دیگه، گفته شما اگه می‌خواستین فیش حقوقتون منتشر کنید، خب چرا اجازه گرفتید و این مسخره بازی ها چی هست؟ خلاصه این واقعا اینا دیگه چه نیازی هست که بیان و بگن آقا ما مثلا چیز نمیگیریم یا میگیریم؟ یا رو درواسی که نداریم دیگه، کشوری مال خودمون هست، دور هم هم هستیم. واقعا به چه کسی باید خودشون رو احساس میکنن مسئولن توضیح بدن وقتی که رهبری نظام در اطرافش و اکنافش لانه های همین میلیاردرها هست؟ آقای اعتماد. بله، عرض کنم جناب چالنگی، مسئله این مسئله اختلاس ها و این فیشای حقوقی و اینها از دو جنبه برای دو جناح از حکومت اسلامی ایران اهمیت داشت. یکی این که به هر حال به عنوان یک حربه و یک نقطه ضعف هر دو طرف بتونن استفاده بکنن برای به اصطلاح عقب روندن و تضعیف قوای اونها در درون جامعه، و یکی این که خب میدونیم که انتخابات دوره بعدی ریاست جمهوری کم کم نزدیکه و اردیبهشت ماه سال آینده این انتخابات صورت میگیره و طبیعتاً از همین اکنون رقبا باید پرونده‌های همدیگر رو به نوعی که قابل تحملم البته باشه، چون این وضعیتی که داره پیش میره، چون مسئله افشاگری هنوز ادامه داره، بتونن کنترلش بکنن، که البته بعید نیست که یه جایی بخوان این قضیه رو جمع بکنن، چون که
همین الان به اندازه کافی تاثیرات منفی رو در درون جامعه گذاشته و مردم دارن متوجه میشن که بیشتر متوجه میشن که با یک سری باندهای فاسد اقتصادی و مالی طرفن که اینها حکومتگران این مملکتن. دستگاه قضایی دستشونه، دستگاه به اصطلاح اجرایی دستشونه و تمام نهادهای نظامی و غیر اطلاعاتی و امنیتی و غیر و ذالک. به این قضیه فعلا ادامه پیدا خواهد کرد و چیزی که حداقل به نظر من مفید واقع شد در رابطه با افشای این قضایا اینه که مردم بیشتر متوجه شدن که عمق این فساد در چه حدیه. من این نکته رو خدمتتون عرض بکنم، به نظر من اصلا این حقوقای چند صد میلیون تومانی درسته که غیر قانونیه، درسته که به هر حال یک اقدام عجیب و غریبیه در رابطه با بقیه مردمی که در اون مملکت کار میکنن، زندگی میکنن و حقوق معینی رو دارن، اما به طور نمونه همین آقای رستگاری سرخه‌ای که جزو نزدیکان آقای حسین فریدون برادر آقای حسن روحانی هستن، امروز مطرح شده که آقا ایشون یه 800 میلیارد تومانی هم پول جابجا کردن. خب به عنوان مدیر عامل بانک ملت 800 میلیارد تومان پول یعنی چی جابجا کردن؟ یعنی از این جیب به اون جیب گذاشتن، از این حساب به اون حساب گذاشتن، یعنی مسائل به اصطلاح در رابطه با فسادهای مالی در ایران در حد کاش همین چند صد میلیون تومانی بود که یه ده از اینا میگرفتن. در نتیجه به راحتی میشه متوجه شد با این افشاگری که صورت گرفت همه این جناها بجز اینکه در تمام طول این 38 سالی که حاکمیت رو در دست داشتن، چه نظامی امنیتی باشن، چه سردار باشن، چه روحانی باشن، چه اصولگرا باشن، چه اصلاح طلب باشن، به نوعی آلوده این مناسبات این وضعیت هستن. من به اصطلاح شک ندارم که در اون کشور برای یه تعداد آدم با شرافت و با اخلاق دارن زندگی میکنن. بله در کشور بله قطعا خیلی بیشتر از یه تعداده، در کل کشور که میفهمیم میلیون ها آدم نازنین شریف هست. بله نه منظورم در حد سطح بالاتر یه مقدار در حد مدیریت و اینها، ولی یک عده هستن که از ابتدا رهبران گروه های مافیایی بودن در هر لباسی که بودن. خب اینها این ثروت عجیب و غریب رو مال خودشون میدونن. بسیار بله وقتمون متاسفانه رو به پایان هست آقای اعتمادی، و گفتنی ها بسیار. همینطور آقای رمضان پور در لندن، با سپاس از شما هر دو مهمان گرامی و امیدواریم ساعت دیگه روزهای دیگه که در لندن هستید به شما خوش بگذره و همراه آقای رمضان پور حتما به قهوه یکی از شما یا تهیه کننده برنامه ما میزبان شما خواهد. سپاس بسیار از مهمانان برنامه. کسانی که برنامه رو از آغاز ندیدن تا ساعت دیگه میتونن روی وبسایت ایران فردا برنامه رو مشاهده کنن و همینطور روی کانال تلگرام برنامه. شماره تلفنی که میبینید حتما با ما تماس بگیرید، پیام‌های خودتون رو برای تفسیر خبر بگذارید در برنامه فردای تفسیر خبر. ما به اخبار ویژه خواهیم پرداخت و به نقش روحانیت در حل مسائل جاری در کشور. آخرین خبرها رو هم از علما خواهیم داشت و بخش دفاع یا اعاده حیثیت از عقیل برادر امام اول شیعیان در ارتباط با فساد مالی در ولایت فقیه. امید فردایی بهتر با برآمدن آفتاب از فراز البه و سند و سبلان، آسماری کوساران دناد را کلوند کو و زگرس و تابشان بر فلات ایران زمین. دلهایتان شاد، روزگارتان خوجسته باد.